با عرض سلام. تو این فیلم آموزشی میخوایم راجع به یکی دیگه از ویژگی‌های نرم افزار CST مپ تحت نام روی فرکتال صحبت کنیم. برای اینکه بدونیم روی فرکتال چیه، من الان یه فایلی رو اول به عنوان سامپل باز میکنم. این یه فایلیه که من قبلا روی فرکتال رو توش ساختم. حالا با این ابزار که این سمت راست هست، اگر الان من روش کلیک کنم این روی فرکتال رو به من نشون میده. این پایینم این پرسشنامه که ظاهر شده مربوط به در واقع همونطور که شده فرکتال سرفیس کنترل سنتره که حالا راجع به این پرسشنامه و جزئیاتش توضیحات رو بعداً تو قسمت‌های مختلف میدیم. ببینید این شکلی که الان مشاهده میکنین که در واقع یه روی خاصیه تو نرم افزار CST مپ تحت نام روی فرکتال، کاربردش در حالتیه که اطلاعات نقشه برداری به صورت لیزر اسکن هوایی بوده که این رو در اصطلاح بهش لایدار میگن. و تو این حالت که حالا الان این مسیری که حالا پرواز شده، من یه دیستنس اگه بگیرم بودن 800 متر عرض پرواز بوده و این پروژه مربوط به یکی از پروژه‌های مربوط به راهن فکر میکنم شیراز بوشهر عسلویه بوده که حالا این قسمتی که الان توی این فایل براتون باز کردم کلا 12 کیلومتر از اون مسیر که حالا ما روی این فایل خیلی کار خواهیم کرد توی این فیلم آموزشی. یکی از ویژگی‌های لیزر اسکن هوایی تعداد زیاد نقاط برداشتیه که با حالتهای معمولی که شما فرض کنید حالا با دوربینای توتال استیشن یا حالتهای دیگه‌ای که تا حالا به صورت سنتی برداشت میشد، یه تفاوت عمده‌ای که داره همین است که نقاط برداشتی تعدادش خیلی زیاده و خیلی تراکم نقاط زیاده. یعنی الان این فایلی که الان من براتون باز کردم، نقاط برداشتی در واقع میانگین فاصله حدود 70 سانته بین نقاط و بر همین فایلی که الان باز شد حدود 14 میلیون نقطه است که حالا من یه بار دیگه این فایل رو اگه باز کنم الان دیگه مطلبی رو خدمتتون نشون بدم. این سگمنت هایی که این بالا شمرد براتون، یه بار دیگه من باز کنم تا ببینید هر کدوم از اون سگمنت هایی که اونجا شمرد در واقع 10,000 تا نقطه بود و 1181 سگمنتی که اونجا شمرد برامون معرف حدود 13 میلیون و 800 هزار تا نقطه است. من البته الان این ابزار آی رو هم اگه اینجا به من اینفورمیشن بزنم، توتال نمبر آف پوینتس رو برامون نوشته 13 میلیون و 804 هزار و 928 تا نقطه و پلتی هم که استفاده شده دارک تو لایت بوده. حالا اینا رو توضیح میدیم که اصلا روی فرکتال چیه و لول اینکریمنتش هم 1 بوده. در واقع حالا اینجا نگیم خود تراز، بلکه بگیم از همین ابتدا بگیم باندهای تراز 1 متر 1 متر اینجا ایجاد شدن. من حالا یه فایل دیگه ای رو باز میکنم که این فایل یه قسمت کوچیکی از اون فایل اصلی تر بوده. بکنم این فایل لایدار صرف 2. همونطور که میبینین این بالا این گفتم سگمنت هاییه که سیستم داره الان اینا رو آماده میکنه برای نمایش. این فایل 354 میلیون نقطه است بودن توش که هلوش 1 دقیقه هم طول میکشه تا این فایل باز بشه کامل. بله این فایل که اون فایلی رو که الان قبلا باز کردیم این قسمت این فایله، این اصل اون فایلیه که مربوط به اون پروژه راهنه. باز اینجا شما الان اگه این ابزار رو بزنین
این روی فرکتالیه که برای اون قسمت در واقع برای این پروژه ساخته شده و حالا این ابتدای مسیره. ما این عین این فایل رو و اون فایل قبلی رو که دیدین رو خواهیم ساخت تو این فیلم آموزشی و شما نحوه کارش رو دقیقا ببینین. پس این هم یه فایلیه که حالا حاوی 350 میلیون نقطه است و یه فایل های دیگه هم البته من باز میکنم مربوط به یه پروژه خط لوله نکاجاست که اون البته 1600 کیلومتر، کلا 4 میلیارد نقطه است. من این فایل اول رو دوباره باز کنم. و این ابزار رو هم بزنیم. ببینیم به طور کلی نرم افزار CST مپ قابلیت پردازش 1 میلیارد نقطه برداشت شده به صورت همین لیزر اسکن رو در واقع لیزر اسکن هوایی رو داره. به این معنی که میتونه یک مدل روی زمین خاصی ایجاد کنه که حالا همونطور گفتم توی این نرم افزار اسمش رو گذاشتیم روی فرکتال، که در واقع این روی دو تا ویژگی رو که به طور کلی هر مدل روی زمین باید ارائه بکنه این دو تا ویژگی رو داره. حالا من یه بارم اون فایل مربوط به خط پروژه خط لوله در واقع نفت نکاجاس رو باز میکنم. توی این فایل اینقدر سنگین بود که ما اطلاعاتش رو روی هارد اکسترنال 100 گیگ برامون آورده بودن. این فایل حدوداً 972 میلیون نقطه است. در واقع این بالا مشخصه این تعداد سگمنت ها که داره الان سیستم حساب میکنه. هر کدوم از اون سگمنت ها هم توی گفتم 10,000 نقطه توشه. حالا این توضیحات رو روی بحث روی فرکتال توی قسمت های بعد میگیم که اصلا بحث این سگمنت چیه. ما البته برای اینکه این فایل بتونه توی زمان کمی نسبتا باز بشه، البته هولوش 2 دقیقه طول میکشه تا این فایل باز بشه، منتها با این در واقع ترفند که ما تمام این سگمنت ها رو جنریت نمی کنیم، چون کاربر به هر حال برای جنبه نمایش قضیه نیازی نداره که حالا فرض کنید 400 کیلومتر خط لوله، چون این پارت 4 این پروژه است و بودن از اون 1600 کیلومتر 400 کیلومتر توی این فایل هست. به هر حال بدونید که کاربر میتونه بخشایی از اون فایلی رو که حتی میخواد باز شه از نقطه نظر نمایشی جزء در واقع نان جنریتد سگمنتس بذاره، یعنی در واقع فقط اون قسمت هایی جنریت بشه که کاربر میخواد. ما این کار رو الان کردیم که در حدود 21-2 هزار تا از سگمنت ها جنریت بشه. الان در واقع شما اون 15600 15700 اون عددی که میبینید اون یعنی الان 166 میلیون نقطه رو براتون جنریت میکنه. این تا هولوش 200 میلیون نقطه جنریت میکنه براتون و بعد حالا اگه شما نیاز داشته باشید میتونید این قسمت هایی رو که مربوط به جنریشن سگمنت ها هست رو عوض کنید. ببینید این الان پروژه رو براتون آورده و همونطور که مشاهده میکنین این قسمت ها اینا هولوش 200 میلیون نقطه است و این قسمت های دیگه که حالا تحت نام اینجا مشخص هست که شما یه سری از سگمنت هاتون اینجا مشخصی جنریتد سگمنت از سگمنت 1 هست تا 20000 و اینا در واقع روی فرکتالیه که درست شده برای حالا بخش 4 یا قسمت 4 این پروژه، که حالا ما یه لیستم اگر از این پایلاین بگیریم الان این پایلاین 185 کیلومتره. البته یه بخشی هم اینجاست
پی ال الان یه خطی رو ترسیم کنم فقط برای اینکه حدود طول مسیر رو اینجا ببینم چقدره. یه لیست بده روی لاست. این حدود 345 کیلومتر مسیره. خدمتتون گفتم هلوش 4 قسمته که حالا ما یه قسمت چهارم اینو توی این پروژه کار کردیم و هلوش 972 میلیون نقطه است. ما حالا تو قسمت های بعد کلا این روی فرکتال رو توضیح میدیم که اول از همه این چیه و چطوری کاربر میتونه باش کار بکنه